امروز میخوام سریال مستندی رو بهتون معرفی بکنم که با تماشای اون بدنتون درد میگیره. اعدام کردن و شکنجه کردن انسان ها از زمان قدیم انجام میشده، ولی اون دوره روش هاشون بسیار خشن‌تر، دردناکتر و کاملا غیر انسانی بوده و در زمان دیدن این سریال خدا رو شکر میکنید که تو اون دوران زندگی نمیکردید. تو این ویدیو قراره با تاریخچه مخوفترین ابزارهای شکنجه و اعدام آشنا بشید. امروز میخوام مستندی رو بهتون معرفی بکنم که شیطانی ترین اختراعات بشر رو مورد بررسی قرار داده. از ابزارهای شکنجه و مرگ گرفته تا سلاح‌های جنگی و ابزارهای جاسوسی. دارک مارولز یا اختراعات بدشگون یک سریال مستند و تاریخی هستش که در سال 2023 از شبکه هیستوری منتشر شده. هر قسمت این سریال موضوع متفاوتی داره. مثلا قسمت اول درباره ابزارهای شکنجه و اعدامه و در قسمت دوم با پلیدترین سازه‌های تاریخ آشنا میشیم. قسمت اول این سریال همونجور که گفتم درباره بدترین روش‌های اعدام هستش که با وسایل عجیبی انجام می‌شده. یکی از این وسایل صندلی الکتریکی بوده. در سال 1881 در نیویورک یک کارگر مست به نام اسمیت یک مدار در جریان رو توی یک نیروگاه برق لمس میکنه و به خاطر جریان برق میمیره. این خبر خیلی زود توی شهر میپیچه و مردم متوجه میشن که برق فقط جنبه مثبت نداره و میتونه مرگبار باشه و انسانها رو بکشه. اینجا بود که یک دندونپزشک محلی به نام آلفرد ساوتویک یک فکری به ذهنش میرسه. این دندونپزشک خبر مرگ اسمیت در اثر برق گرفتگی رو شنیده بود و این ایده به ذهنش رسید که محکومین به اعدام رو با برق اعدام بکنیم. در اون دوران برای اعدام محکومین اونها رو دار میزدن و یکی از مشکلاتی که دار زدن داشت این بود که خیلی وقتها موقع دار زدن گردن مجرم شکسته نمیشد و در نتیجه اون فرد به جای اینکه بمیره خفه میشد و بعضی اوقات مردن این محکومین 20 الی 30 دقیقه طول میکشیده و تو این مدت زمان بدن اونها از اون تناب دار آویزون بود و میلرزیده و اتفاقات بسیار ترسناکی میافتاده. این مسئله باعث میشد کسایی که دارن اون مجرم رو دار میزنن یا مردمی که دارن اون رو تماشا میکنن حس خوبی نداشته باشن. یکی از این اعدام‌های ناموفق دار زدن یک زن بوده در نیویورک. در سال 1887 راکسالان دروس به جرم قتل شوهرش به مرگ محکوم شد و به خاطر جثه کوچیکش خانم راکسالا خیلی سریع نمرد و این باعث شد مردم احساس خیلی بدی پیدا بکنن. و اینجا بود که دولت یک کمیته‌ای رو تشکیل داد تا بتونن جمع بشن دور همدیگه و راه‌های جایگزین اعدام به وسیله دار زدن رو بررسی بکنن. یکی از افرادی که تو این کمیته حضور داشت همین دندونپزشک آقای ساوتویک بودش که ایشون پیشنهاد داد به جای دار زدن به وسیله برق محکومین رو بکشیم. البته گزینه‌های دیگه‌ای هم وجود داشت که اونها بهش فکر می‌کردن. مثلا یکیشون این بود که شخص در داخل یک سازه مثل کیوسک تلفن قرار بگیره یا اینکه مثلا مجرم رو روی یک میز قرار بدن و در حال دراز کشیده بهش برق وصل بکنن. اون دکتر دندونپزشک میاد صندلی رو پیشنهاد میکنه چون کارش دندونپزشکی بود و روی صندلی این کارو انجام میده، ولی رئیس این کمیته با این روش موافق نبود. شخصی به نام البریج گری از طرفدارهای استفاده از سم بود. مثلا استفاده از مورفین یکی از روش‌ها بود، ولی مورفین باعث میشد اون مجرم یک مرگ آرومی داشته باشه و این اعدام به اندازه کافی ترسناک نبود و نمیتونست برای مردم یک عامل بازدارنده باشه که دیگه اون اشتباه و خطا و اون گناه رو انجام ندن. دکتر آلفرد به این نتیجه میرسه که با توماس ادیسون ارتباط برقرار کنه، ولی خب ادیسون با حکم مرگ انسان‌ها مخالف بود و اونو یک عمل وحشیانه میدونست. دکتر آلفرد ساوتویک یک نامه‌ای به ادیسون می‌نویسه و توش میگه که آقا تا زمانی که این قوانین کشور همینه ما بهتر به اینه که بیایم یک کاری انجام بدیم که حداقل محکومین اون عذابی رو که میکشن کمتر بشه. و اونجاست که آقای ادیسون با خوندن این نامه و این دلیل قانع میشه که بیاد به کمک اون کمیته. البته آقای ادیسون صرفاً به خاطر خیرخواهی وارد این پروژه نشد و منافع مالی هم در کار بود. ادیسون یک رقیبی داشت و عملاً با وارد شدن در این کمیته قصد داشت جای پای خودش رو سفت‌تر بکنه و بالاخره در سال 1888 ایالت نیویورک اعدام به وسیله صندلی الکتریکی رو تصویب کرد.
ادیسون شروع کرد به آزمایشات و حیواناتی مثل اسب و گاو رو توسط برق می‌کشت. در اوایل سال 1889 بعد از اعدام حیوانات با برق، ادیسون به نتیجه دلخواهش میرسه و لایحه‌ای امضا میشه که توی این لایحه اعلام میشه که 3 صندلی الکتریکی برای 3 زندان ساخته بشه. ویلیام کمبلر اولین نفری هستش در تاریخ که توسط صندلی الکتریکی اعدام میشه. کمبلر همسرش رو با تبر کشته بود و به مرگ محکوم شده بود. در سال 1890 کمبلر روی صندلی الکتریکی میشینه، تسمه ها رو بهش وصل میکنن و آماده مجازات میشه. جالب بدونید قبل از شروع اعدام ویلیام کمبلر در بین حرفهاش به کسایی که مسئول اجرای اعدام بودن گفته بوده آروم باشید و کارتون رو درست انجام بدید، من هیچ عجله‌ای ندارم. خیلی ها در اون اتاق حضور داشتن تا نتیجه کار رو ببینن. بالاخره اعدام شروع میشه و اونها جریان برق رو روشن میکنن و جریان برق وارد بدن کمبلر میشه. بعد از تموم شدن کار همه خیلی خوشحال و سرمست بودن که تونستن یه روش جدیدی رو اختراع بکنن، ولی زمانی که به کمبلر نزدیک میشن و بهش دست میزنن اون به هوش میاد و ایشون هنوز نمرده بوده. یه بار دیگه جریان برق رو وارد بدن کمبلر میکنن، اما این بار ولتاژ رو به 2000 ولت میرسونن. کمبلر تشنج میکنه و آتیش میگیره، از سرش دود بلند میشده و یک بوی بد در اتاق پر شده بوده. زمانی که کار تموم میشه و برق رو قطع میکنن ظاهر کمبلر بسیار ترسناک شده بوده و این یک اعدام انسانی نبود. مشکل صندلی الکتریکی که اونها ساخته بودن این بود که الکترودها جای درستی قرار نگرفته بودن و به جای اینکه اون رو اعدام بکنن پخته بودنش. اونها دوباره صندلی الکتریکی رو از نو طراحی میکنن و جای الکترودها رو تغییر میدن. نکته مهم اینجاست که در سال 2023 همچنان در 8 ایالت امریکا اعدام به وسیله صندلی الکتریکی انجام میشه و در آمریکا نزدیک به 4374 نفر توسط صندلی الکتریکی کشته شدند. اختراع بعدی که برای شکنجه و اعدام استفاده میشده وسیله‌ای بود به نام چرخ شکننده که یکی از دردناکترین اعدام‌ها و شکنجه‌ها با همین وسیله انجام می‌شده. از چرخ برای 2000 سال به عنوان وسیله برای مجازات و مرگ استفاده می‌شده که به چرخ شکننده معروف بوده. اختراع این چرخ شکننده رو به کومودوس امپراتور رومی ربط که انسان بسیار ظالمی بوده. کومودوس از چرخ برای شکنجه استفاده میکرده چون از سرگرمی همراه با مرگ لذت میبرده. روی این چرخ ها میخ هایی وجود داشت که اینها از روی بدن انسان رد میشدن و باعث میشدن که اون شخص حالا شکنجه بشه، عذاب بکشه یا بمیره. و البته این تنها روش نبوده و استفاده های وحشتناک دیگه‌ای هم از این چرخ ها میشده که تازه متوجه میشدیم چرا بهش میگفتن چرخ شکننده. این روش وحشتناک اینجوری بوده که محکومین به یک چرخ بسته می شدن و جلادها با استفاده از یک چکش 4 دست و پای اونها رو میشکوندن و بعد از شکوندن دست و پای اونها رو یه جورایی به اون پره های چرخ میبافتن و فکر میکنم لازم نباشه که بدونید چقدر این اتفاقات میتونه دردناک باشه. همین که اون محکوم به مرگ میمیره جسد متلاشی اون رو به نمایش میذاشتن. اعدام توسط چرخ شکننده یکی از روش‌های محبوب در اون دوران بودش تا اینکه اوایل قرن 18 مردم کشور فرانسه به این روش وحشیانه اعتراض میکنن. لویی 16 در سال 1791 استفاده از چرخ شکننده رو ممنوع کرد و روش جدیدی برای اعدام محکومین اختراع شد. در سال 1789 یک پزشک فرانسوی به نام جوزف گیوتین ایده جالبی برای اعدام محکومین داشت. جوزف گیوتین از هر نوع اعدام متنفر بود ولی هیچ راهی وجود نداره تا مجازات اعدام رو حذف کنن. قبل از اینکه دستگاه گیوتین اختراع بشه خیلی از اعدام‌ها به وسیله تبر انجام می‌شد و این مجازات خیلی تمیز و بی‌نقص نبود و گاهی اوقات کثیف‌کاری خیلی زیادی داشت. مثلا ممکن بود تبر به اندازه کافی تیز نباشه و جلاد مجبور بود چند بار ضربه بزنه تا سر اون محکوم قطع بشه. طرح پیشنهادی جوزف گیوتین این بودش که بیایم یک دستگاه مکانیکی بسازیم که خیلی تر و تمیز و بدون نقص سر محکومین رو قطع بکنه.
مجلس ملی فرانسه با این طرح موافقت میکنه و نمونه اولیه رو سفارش میده. البته قبل از اختراع دستگاه گیوتین دستگاه دیگه هم ساخته شده بودن که شبیه به گیوتین بودن، ولی اون دقیق بودن دستگاه گیوتین رو نداشتن. لویی 16 ایده جالبی برای گیوتین داشت و اون ایده این بود که تیغه گیوتین رو به صورت کج در دستگاه قرار بدن. در نتیجه برشی که این دستگاه میزنه خیلی تر و تمیزتر از کار در میومد. عملکرد گیوتین هم به این صورتی که یک تیغه 40 کیلویی به ارتفاع 4 متر بالا برده میشه و رها میشه و این تیغه هر چقدر که پایین تر میاد شتابش بیشتر میشه و اون اتفاقی که باید بیفته خیلی راحت تر میفته. اولین شخصی که قرار بود توسط این دستگاه اعدام بشه یک دزد و قاتل به نام نیکولا بود. این دستگاه در میدون اصلی پاریس نصب شد و جمعیت خیلی زیادی برای تماشای این اعدام اومده بودن، چون همه اسم این دستگاه رو شنیده بودن و براشون خیلی جالب بود که این دستگاه گیوتین چیه و اصلا چجوری کار میکنه. نیکولا به میدون شهر آورده میشه و جلوی چشمان مشتاق مردم سرش از بدنش جدا میشه. این اعدام انقدر سریع اتفاق افتاده بود که اون افرادی که برای تماشای این صحنه اعدام اومده بودن اصلا نتونسته بودن جدا شدن سر از بدن رو ببینن و این باعث شد که یک نارضایتی برای مردم ایجاد بشه، چون مردم دوست داشتن که اون عذاب کشیدن اون محکوم رو ببینن و لذت ببرن. مردم به دیدن صحنه شکنجه دیگران عادت داشتن و ازش لذت می‌بردن، ولی الان عصبانی بودن که چرا اینقدر زود تموم شد. مردم دلشون می‌خواست که دوباره اون چوبه‌های اعدام برگردن تا بتونن اون زجر و عذاب کشیدن محکومین رو تماشا بکنن. اما وقتی تعداد زیادی از محکومین زیر دستگاه گیوتین رفتن، رفتار مردم تغییر کرد و اونها کم کم از دستگاه گیوتین خوششون اومد، چون سرعت اعدام ها رفته بود بالا و میتونستن جدا شدن سر از بدن محکومین خیلی زیادی رو تماشا بکنن و یه جورایی این اعدام ها تبدیل شده بود به کارناوال و دستفروش ها بعد از ظهرها بین مردم می اومدن و نوشیدنی و غذا میفروختن. کم کم این اعدام ها اینقدر تعدادش زیاد شد که این تیغه دستگاه گیوتین کند میشد و جلادها برای اینکه سر یک محکومی رو قطع بکنن مجبور بودن این تیغه رو چند بار بالا ببرن ولش بکنن تا بالاخره سر اون محکوم قطع بشه و این اتفاق صحنه‌های بسیار وحشتناکی رو ایجاد میکرد. جالب بدونید که لویی 16 سالها بعد از اختراع دستگاه گیوتین به دلیل تبانی و خیانت به مرگ محکوم میشه. لویی 16 کسی بودش که دستگاه چرخ شکننده رو ممنوع کرده بود و برای طراحی گیوتین کمک‌های زیادی هم کرده بود و در نهایت در سال 1793 خودش توسط همین دستگاه گیوتین سرش از بدنش جدا میشه. جالب بدونید نزدیک به 17,000 نفر توسط گیوتین کشته شدن و آخرین باری که از دستگاه گیوتین استفاده شد سال 1977 بود و در سال 1981 استفاده از دستگاه گیوتین در فرانسه منسوخ شد. یکی دیگه از روش‌های اعدام دار زدن بود. این روش در قرون وسطا اختراع شد. این چوبه‌های دار در بیرون از قلعه و در جاهایی قرار می‌گرفتن که مردم اونجا رفت آمد زیادی داشته باشن تا بعد از اینکه اون افراد رو اعدام کردن اون جسدها اون بالا میموندن تا زمانی که پرنده ها بیان اون جسدها رو بخورن. یکی از دلایل استفاده از دار زدن این بود که همه جا قابل استفاده بود و حتی با استفاده از یک شاخه درخت هم میشد جون یک آدم رو گرفت. و برای اینکه مردم خیلی راحت‌تر بتونن این صحنه‌های دردناک رو تماشا بکنن، این چوبه‌های دار رو بالای یک سکویی می‌ساختن که همه بتونن اون صحنه رو تماشا بکنن. البته از روش‌های دیگه‌ای هم برای اعدام استفاده می‌شد. مثلا محکوم رو از چوبه دار بالا می‌بردن و زمانی که اون در حال خفه شدن بود اون رو پایین می‌کشیدن و روی قلب سنگ می‌کشیدنش. و یکی از روش‌های وحشتناک دیگه‌ای که بوده این بوده که اون محکوم رو دست و پاش رو به 4 اسب می‌بستن و در جهت‌های مخالف و زمانی که اون از پا شروع به حرکت می‌کردن دست و پای اون کنده می‌شده و صحنه بسیار تلخ و دردناکی به وجود می‌آمده. یکی از نمونه این شکنجه‌ها اعدام ویلیام والاس هستش. فیلم شجاع رو به کارگردانی مل گیبسون اگر دیده باشید، خود مل گیبسون تو این فیلم نقش ویلیام والاس رو داره که در انتهای فیلم
به طرز وحشتناکی شکنجه و اعدام میشه. ویلیام والاس رو اول اعدام میکنن و بعدش تا زنده از طناب رو میبرن و اون روی زمین میفته و اعضای داخل بدنش رو خارج میکنن و روده هاش رو جلوش میسوزونن و بیضه هاش رو در میارن و در نهایت سرش رو از بدنش جدا میکنن. جسد ویلیام والاس به 4 تیکه تقسیم میشه و به 4 گوشه انگلستان فرستاده شد تا به نمایش گذاشته بشه و مردم درس عبرت بگیرن و همه این کارها فقط به خاطر این بود که به مردم بفهمونن که اگر شما این کار رو بکنید با شما همین چنین رفتارهایی خواهد شد. پیشنهاد میکنم بعد از دیدن ویدیو من حتما برید سراغ این سریال مستند و قسمت‌های بعدی اون سریال هم تماشا بکنید که پر از اتفاقات و ماجراهای جالب هستش. حتما این ویدیو رو لایک بکنید، نظرتون رو کامنت بکنید، کانال من رو سابسکرایب بکنید. جاتون اینجاست، مراقب خودتون باشید. خدا نگهدار.